امشب در 24 گفتگوهای هسته‌ای در ژنو زیر سایه تهدید و تحریم. هشدار آژانس درباره مسیر زور در صورت شکست مذاکرات. همزمان با اعمال تحریم‌های تازه علیه ده‌ها فرد و نهاد ایرانی، مقام‌های ایران برای مذاکرات وارد ژنو شدند. ادامه تجمع‌های ضد حکومتی در دانشگاه‌ها زیر فشارهای امنیتی. دانشجویان معترض علیه خامنه‌ای شعار دادند و پرچم شیر و خورشید رو به اهتزاز درآوردند. و پیام شاهزاده رضا پهلوی با تاکید بر لزوم حفظ یکپارچگی کشور. او با انتقاد از ادعاهای گروه‌های تجزیه طلب میگه تمامیت ارضی اصلی غیر قابل مذاکره است. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. این یک خبر فوری است. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. خبری فوری داریم. آکسیوس دقایق پیش به نقل از استیو ویتکاف نوشته دولت آمریکا به دنبال اینه که هر گونه توافق هسته‌ای با ایران باید به صورت نامحدود ادامه داشته باشه. در فاصله یک روز مانده به دور تازه مذاکرات ایران و آمریکا در ژنو، آکسیوس نوشته استیو ویتکاف نماینده کاخ سفید در یک نشست خصوصی گفته مذاکرات بر موضوعات هسته‌ای متمرکزه، اما اگر توافقی هم حاصل بشه کاخ سفید مایل گفتگوهای بعدی درباره برنامه موشکی ایران و نیروهای نیابتی برگزار بشه. اما پیش از این خبر در تهران وزیر خارجه جمهوری اسلامی گفته اگر آمریکا با افزایش حضور نظامی در اطراف ایران به دنبال تسلیم تهران، این اتفاق به گفته او رخ نمیده. در همین حال رافائل گروسی مدیر کل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی هم گفته مذاکرات آمریکا و جمهوری اسلامی باید به توافق منجر بشه، در غیر این صورت به گفته او شاید مسیر استفاده از زور هموار بشه. در همین حال وزارت خزانه‌داری آمریکا گفته تحریم‌های جدید علیه جمهوری اسلامی بیش از 30 فرد، نهاد و کشتی رو که امکان فروش غیرقانونی نفت ایران و تولید موشک‌های بالستیک و تسلیحات متعارف پیشرفته ایران را فراهم می‌کنند هدف قرار داده و این اقدام در چارچوب کارزار فشار حداکثری آمریکا علیه تهران انجام شده. در وزارت خارجه آمریکا همکارم سمیرا قرایی به ما پیوسته و همینطور احمد صمدی از ژنو. سمیرا با تو شروع می‌کنم. دیشب که داشت دونالد ترامپ در سخنرانی سالانش به برنامه موشکی اشاره می‌کرد، خیلی ها این رو بهش توجه ویژه‌ای داشتند با توجه به اینکه مذاکرات به نظر میرسه هسته‌ای اصلیش در مورد موضوعات هسته‌ای باشه. الان هم اونطوری که آکسیوس داره گزارش میده برنامه موشکی ظاهراً بخش بعدی مذاکرات خواهد بود اگر همین مذاکرات به نتیجه برسه، و خود موضوع هسته‌ای هم آقای ویتکاف میگه باید ادامه دار باشه. بحث هسته‌ای به نظر میرسه که خیلی محوری هست. آقای ترامپ اگرچه که دیشب یک تمرکز ویژه‌ای روی موشکی انجام داد و حرف‌هایی زد که از زبان رئیس جمهوری آمریکا پیشتر شنیده نشده بود، اینکه جمهوری اسلامی برنامه موشکی رو داره به شکلی توسعه میده که موشک‌هاش میتونه به خاک ایالات متحده هم برسه. این بخش بسیار مورد توجه قرار گرفته بود و تازه بود. ولی راجع به هسته‌ای خب تا حدی صحبت کرد. گفت که هنوز مقام‌های جمهوری اسلامی نتونستن اون کلمات سحرآمیز، اون کلمات مرموز رو بگن که به دنبال بم نیستند. این امروز انگار که یک ابعاد دیگری گرفت. یک با آمدن خبر آکسیوس هست که خودت تا حدودی بهش اشاره کردی و دیگری صحبت‌های آقای ونس معاون آقای ترامپ هست که صبح امروز با تلویزیون فاکس صحبت کرده. هر دوی اینها به ما نشون میدن که تمرکز در وهله نخست روی بحث هسته‌ای است. آقای ونس چندین بار ازش پرسیده شد راجع به جلسه‌ای که دیروز روبیو رتکلیف با رهبران کنگره داشتن، اینکه شما چه گفتید، این که علی خامنه‌ای رو می‌خواین از میان بردارید یا نه. همه اینها رو در جوابهاش بحث هسته‌ای رو لحاظ می‌کرد. وقتی راجع به علی خامنه‌ای ازش پرسیدند که باید برداشته بشه یا نه، نگفت آره، نگفت نه، گفت که بحث هسته‌ای است. تصمیم آقای ترامپ. اگر که جمهوری اسلامی به دنبال بمب هسته‌ای باشه، این آقای ترامپ که تصمیم میگیره در نهایت به کدوم سمت بخواد بره. ایالات متحده خط قرمزی که داره بحث این هست که جمهوری اسلامی به سلاح هسته‌ای دست پیدا نکنه. حالا این خبری که آکسیوس منتشر کرده داره به ما نشون میده که بحث هسته‌ای رو اینها دارن به این سمت میبرن که هیچ کدام از بندهای توافق احتمالی تاریخ انقضا نداشته باشه. اون چیزی که مثلا در برجام به عنوان بندهایی میشناختیم که اینها بندهایی بودن که غروب داشتن، یعنی یک تاریخ انقضایی داشتند.
8 سال تا 25 سال موارد مختلف، هر کدام محتویات مختلف، یک تاریخ انقضایی در نهایت برجام داشت و تمام میشد. آقای ترامپ از زمانی که وارد کاخ سفید شد در دور اول با این مسئله داشت تا به امروز. الان داریم میشنویم که آقای ویتکاف روز سه‌شنبه، یعنی 48 ساعت قبل از مذاکرات ژنو، در یک جمع خصوصی اونجا گفته که ما اگر توافق بکنیم توافق ما دائمیه، مادام العمره و تاریخ انقضا نداره. و بعد میگه از اونجا به بعد اگر که بتونیم سر هسته‌ای به یک تفاهمی برسیم میخوایم وارد موشکی و نیابتی ها بشیم و در اونجاست که آقای ترامپ میخواد کشورهای منطقه رو هم دخیل بکنه، به این معنا که احتمالاً هسته‌ای تنها صرفاً بین جمهوری اسلامی و ایالات متحده داره بحثا پیش میره. اگر که به تفاهم برسند روشن نیست که کدام کشورها، ولی اونها رو هم دخیل خواهند کرد. و در جای دیگه میگه که جمهوری اسلامی به شدت از سمت میانجی ها، حالا منهای عمان، قطر و ترکیه و مصر رو هم عکسوس اضافه کرده، میگه اونها خیلی الان جمهوری اسلامی رو تحت فشار قرار دارن میدن که روی هسته‌ای یک مصالحه انجام بده که منطقه درگیر تنش نشه. در این شرایطی که تیم ایرانی حالا با تیم‌های حقوقی، اقتصادی، تکنیکی داره وارد ژنو میشه، از سمت ایالات متحده ما مدت‌های مدیدیه که کوشنر و ویتکاف فقط رفتن و تیمی چه از بحث اقتصادی چه از بحث تحریم و اینا به خودشون جایی نبردن. فرداد و احمد، همین الان هم هیئت ایرانی در ژنو مذاکرات رو در شرایطی داره انجام میده که نیروهای آمریکایی در منطقه حضور سنگینی دارن. همین الان هم مجبورن با سیلی صورتشون رو سرخ نگه دارن. این حرفای آقای ویتکاف رو هم اگر اضافه بکنیم سر بحث موشکی و امتداد داشتن هر نوع توافقی سر برنامه هسته‌ای، فقط میشه حدس زد که کار بسیار بسیار پیچیده‌تر خواهد کرد برای عراقچی و هیئت ایرانی. بله فرداد، واقعیت اینه که این دور از مذاکرات به نظر میاد که خیلی حساس هست. خیلی از ناظران و خبرنگارانی که مذاکرات رو دنبال میکنن میگن که این دور تعیین کننده خواهد بود، یا به سمت تشدید تنش خواهیم رفت یا به سمت حل و فصل موضوع. ولی خب نکته‌ای که وجود داره اینه که صحبت‌هایی که دو طرف انجام میدن، یعنی صحبت‌های آقای ویتکاف و همچنین صحبت‌هایی که در سوی دیگر، یعنی تیم جمهوری اسلامی عباس عراقچی و یا حتی مسعود پزشکیان رو بذاریم کنار هم دیگه، دو خط متقاطع رو دارن در واقع طی میکنن، از هم دارن دور میشن این دو طرف، برای اینکه خب طرف ایرانی خیلی داره با خوشبینی نگاه میکنه با توجه به اون بسته پیشنهادی که حالا ارسال کرده. بعضی از مفاد بسته پیشنهادی رو خیلی ها دارن راجبش صحبت میکنن، اینکه خب حالا جمهوری اسلامی بخواد غنیسازی رو در حد 3.5% حفظ بکنه، یا خروج نیمی از اورانیوم غنی شده 60% خودش و نیم دیگر رو بخواد رقیق سازی بکنه مثلا به 20%، و همچنین حالا یه سری مشوق اقتصادی که به آمریکایی‌ها پیشنهاد دادن. ظاهراً گفته میشه که به ایالات متحده گفتن که میتونه 20% از نفت تا حدود 20% در نفت ایران هم سرمایه گذاری بکنه، هم در فروش اون بتونه که دخیل باشه و اختیار اون 20% رو هم خودش میتونه داشته باشه. البته اینها در واقع حدس و گمان هست و خبرهایی هستش که در رسانه‌ها مطرح میشه، ولی خب برخیش رو هم میشه بهش اعتنا کرد. به هر حال جمهوری اسلامی میخواد که هر طور شده از منجلابی که درش گیر کرده بیرون بیاد، فشارهای داخلی، فشارهای خارجی، و منطقی هم میاد که به هر حال این پیشنهادات رو بده. ولی متاسفانه مایندست آمریکایی ها رو نمیشناسن و اگر قرار باشه که به مثلا آقای ترامپ با 20% مثلا سرمایه گذاری در نفت ایران بخواد راضی بشه که این همه نیرویی که آورده اونجا، یا مثلا بخواد جمهوری اسلامی رو کلا رها بکنه و امنیت منطقه رو هم فراموش بکنه که در چه وضعیتی هست، یا نیروهای نیابتی و حتی اسرائیل رو، به نظر نمیاد که بخوایم این رو زیاد قابل اعتنا بدونیم. ولی خب به هر حال اون چیزی که الان مطرح هست اینه که جمهوری اسلامی خیلی تلاش میکنه که با بسته‌ای که ارائه کرده نظر آقای ترامپ رو جلب کنه. آقای گروسی هم در این مذاکرات اونطور که گفته میشه حضور خواهد داشت. آقای گروسی صحبتایی کرده که به نظر من بسیار جدی هست. آقای گروسی تاکیدش بر این هستش که باید قبل از هر موضوعی
بازدید از اون سایت‌های بمباران شده انجام بشه و حتی وقتی صحبت از این میکنه که ابهام برنامه هسته ایران موجب خواهد شد که تصمیمات سختری گرفته بشه، به نظر من که آقای گروسی دیگه الان داره جدی حرف میزنه، داره به نظر من داره یه نوع تهدید رو مطرح میکنه غیر مستقیم و اینکه اگر جمهوری اسلامی نخواد همکاری بکنه نمیتونه که در واقع این روند رو همچنان ادامه بده و به نظر میاد که فردا مذاکرات یا مثل مذاکرات دور قبلی اگر اون چیزی که مد نظر ایالات متحده هست، یعنی به هر حال آمریکایی‌ها گفتن که نمیخوان جمهوری اسلامی سلاح هسته‌ای داشته باشه، حتی راضی نیستن به اینکه جمهوری اسلامی غنی‌سازی داشته باشه. حتی آقای ترامپ گفته که باید پیچ و مهره سایت‌های هسته‌ای ایران باز بشه. من فکر نمی‌کنم آقای ترامپ و تیم او و همچنین آقای ویتکاف بیان و اینجا راضی بشن که برنامه هسته‌ای ایران ادامه پیدا بکنه، مگر اینکه اتفاق دیگه‌ای بیفته، مگر اینکه علی خامنه‌ای به قدری امتیازات رو داده یا قول‌هایی داده که احتمالاً آقای ترامپ بخواد بپذیره اون اتفاقاتی که اون در واقع چیزی که مد نظر تیم جمهوری اسلامی است. ممنونم از هر دوی شما. سمیرا قرایی در وزارت خارجه و احمد صمدی در ژنو، جایی که تا چند ساعت دیگه فردا پنجشنبه هیئت ایران و آمریکا مذاکره خواهند داشت. طبیعتا احمد برای ما تازه ترین ها رو فردا از اونجا گزارش خواهد داد. در آمریکا واکنش‌ها به سخنرانی دیشب رئیس جمهوری آمریکا در کنگره که طولانی ترین سخنرانی تاریخ این مراسم بود ادامه داره. در این سخنرانی که نزدیک به 2 ساعت طول کشید، دونالد ترامپ با اشاره به ایران گفت جمهوری اسلامی به دنبال ساخت موشکیه که با اون میشه آمریکا رو هم هدف قرار داد. دونالد ترامپ گفت بعد از حملات آمریکا به تأسیسات هسته‌ایش در خرداد پارسال، تهران دوباره در حال پیگیری برنامه‌هاش برای ساخت سلاح هسته‌ای، اما ترجیح میده این مسئله ابتدا از راه دیپلماسی حل و فصل بشه. در همین حال جان کندی، سناتور جمهوری‌خواه، درباره استراتژی کاخ سفید در قبال جمهوری اسلامی به مرضیه حسینی، خبرنگار ما در کنگره، گفته گزینه‌های ترامپ در قبال جمهوری اسلامی محرمانه است، اما در حال بررسی همه سناریوهاست. نمیدونم گزینه‌های رئیس جمهور چیه، چون این مسائل محرمانن. اما فکر می‌کنم امروز خاورمیانه امتر از گذشته است، چون اسرائیل با حمایت آمریکا ضربه‌های سنگینی به حماس، حزب الله و برنامه هسته‌ای ایران زده. ایران ضعیف‌تر شده اما کاملاً از بین نرفته. به نظرم رئیس جمهور همه گزینه‌های نظامی رو بررسی می‌کنه. من از تلاش او برای رسیدن به یک توافق حمایت می‌کنم، اما به آیت الله اعتماد ندارم. اگرم توافقی انجام بشه باید سازوکار اجرایی خیلی محکمی داشته باشه، چون به باور من تنها چیزی که او میفهمه قدرته. خود مرضیه حسینی، خبرنگارمون در کنگره، به ما پیوسته. مرضیه، چند ساعت بعد از سخنرانی رئیس جمهوری آمریکا، در اولین روز بعد از این سخنرانی، به خصوص در اون مورد بخش ایرانش، واکنش‌ها چه بوده تا این لحظه در کنگره؟ هم در کنگره هم در مطبوعات چیزی که من میشنوم الان از جمهوری خواه به طور مشخص این هست که آقای ترامپ 150 دقیقه صحبت کرد، فقط 3 دقیقه به موضوع ایران پرداخت، به طور در واقع مسامحتاً دارم این آمارها رو میگم، و توی این 3 دقیقه هم همون صحبت‌های مبهم رو تکرار کرد و نگفت که چرا بزرگترین آرایش نظامی آمریکا رو در اطراف ایران مستقر کرده. این توضیح هست خیلی از دموکرات‌ها از آقای ترامپ میخوان، خیلی از مطبوعات از آقای ترامپ میخوان بشنون. اما آنچه که ما از صحبت‌های آقای ترامپ برداشت کردیم، حالا که زمان داره بیشتر میگذره، تحلیل‌ها در واقع دقیق‌تر میشه گفت، آقای ترامپ 3 تا نکته مهم رو تو صحبت‌های دیشبش گفت که به نظر میرسه یک تلاشی هست برای یک روایت سازی. من دیدم نیویورک تایمز میگه این کاری که آقای ترامپ در مورد ایران میکنه شبیه کاری هست که آقای بوش قبل از سال 2003 در مورد عراق و افغانستان میکرد. اول اینها میومدن روایت سازی میکردن و آقای ترامپ دقیقاً میشه گفت مثلا یک نقطه عطفی که از یک هفته پیش آغاز شده داره سعی میکنه ادبیاتش رو به سمت توجیه برای جنگ تغییر بده. آقای ترامپ در خصوص برنامه هسته‌ای میدونیم که همیشه تاکید میکرد که برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی نابود شده. حالا این بار صحبت کرد و اشاره کرد که اونها دوباره دارن برنامه هسته‌ای خودشون رو از سر میگیرن. در خصوص برنامه موشکی آقای ترامپ خیلی صحبت نمیکرد و حالا میگه اونها دارن موشک‌های تولید میکنن که ممکنه در آینده به خاک آمریکا برسه و در خصوص کشته شدن 32,000 نفر در داخل ایران، همه اینها تک تک میتونه مجوز حمله احتمالی آمریکا به جمهوری اسلامی رو بده و جدا از این که آقای ترامپ گفت اونها برنامه‌های شومی دارن که به نظر میرسه که دامنه این برنامه‌های شوم داره افزایش پیدا کنه. این استاتو ببینیم برگردیم. I think Thursday they're looking at another round of negotiations. فکر می‌کنم پنجشنبه دارن یک دور دیگه از مذاکره رو انجام میدن.
و ایران باید این مذاکره رو جدی بگیره و فکر می‌کنم این ضرورت در شرایط فعلی روشنه. بنابراین چیزهایی که دربارش صحبت کردن شامل متوقف کردن برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامیه. همچنین ما درباره موشک‌های بالستیک اونها هم نگرانی‌هایی داریم و بسیار مهمتر از این دو موضوع اینه که چطور اونها با مردمشون رفتار میکنن. فکر میکنم الان چیزی حدود 53,000 شهروند ایرانی زندانی شدن. البته آمارهای متفاوتی وجود داره، اما افراد زیادی هم کشته شدن. بنابراین ضرورت داره که اونها در این مذاکرات جدی باشن و فقط حرف نزنن. اما البته باید یک سری پایبندی‌ها هم ببینیم. واضحه که دولت آمریکا همه گزینه‌ها رو روی میز داره و الان وقت اون رسیده که ایران جلو بیاد و یک سری کارها انجام بده. و در رأس همه این هاست که نه فقط سرکوب آزادی‌ها بلکه کشتن و زندانی کردن مردمش رو هم متوقف. فرداد، من اینجا گوش به زنگم که ببینم کی در مجلس نمایندگان قرار هست رأی‌گیری بکنن در مورد لایحه محدود کردن اختیارات جنگی ترامپ. قرار بوده این هفته باشه، یعنی بنا به اون اهتمامی که آقای روحانا داره از ایالت کالیفرنیا به نظر میرسه قرار بود این هفته بیارنش به رأی. اما یک اتفاقی که افتاد همزمان شد این هفته شلوغی بود در کنگره. هم برف اومد، خیلی ها نتونستن از قانونگذاران بیان کنگره، هم سخنرانی ترامپ بود و همین که از فردا قرار هست حزب دموکرات نشست سالیانه خودش رو داشته باشه. یعنی به دلیل همه این شلوغی ها اینها نتونستن رأی‌گیری رو انجام بدن که در واقع مانع از حمله احتمالی ترامپ به ایران بشه. اگرچه اگر رأی‌گیری هم می‌کردن نمیتونستن این کارو انجام بدن با در نظر داشتن که تا به این لحظه و بر اساس آخرین آماری که من میشنوم حداقل 3 نفر از داخل حزب دموکرات حتی با این لایحه مخالفت کردن. آقای گاتهامر هست، آقای بیکن هست و افرادی هستن که به رغم دموکرات بودن برای این باورن که جمهوری اسلامی در بازه زمانی فعلی تنها زبانی که میفهمه حمله نظامی و زور هست. همکارم مرضی حسینی در کنگره آمریکا از واشنگتن دی سی. ابراهیم روشندل، دیپلمات سابق و کارشناس امنیت ملی و مسائل استراتژیک از واشنگتن هم به ما پیوسته. آقای روشندل، دیشب آقای ترامپ خیلی در سخنرانی سالانش اشاره‌ای به ایران نکرد، محدود بود اشارش، ولی الان که جزئیات بیشتری داره میاد، این حرفای ویتکاف که به بیرون درس کرده، به نظر میرسه که موضوع فقط هسته‌ای نیست. برنامه موشکی هم حتی اگر الان در ژنو در موردش صحبت نکنن، در افق بنابراین هستش که اون هم به موضوع گفتگوها اضافه بشه. آیا در چنین فضایی اصلا میشه متصور شد که طرفین به توافقی برسن؟ بله، عرض سلام و درود خدمت شما و مخاطبین برنامه. خدمتتون عرض کنم این صحبتی که آقای ترامپ دیشب مطرح کرد چند تا نکته رو به طور روشن به ما نشون میده که سطح مشاوره هایی که آقای ترامپ و در مقابل اون خامنه‌ای میگیرن از مشاورین خودشون یا حلقه مشاورین کاملا متوازن نیست. یعنی تیم دیپلماسی ایالات متحده آمریکا، هم آقای ویتکاف هم جرارد کوشنر، تلاش میکنن که فضاهای دیپلماتیک رو برای این گفتگوها نقطه مناسبی برای رسیدن به یک توافقی در بحث هسته‌ای و برخی موضوعات مورد اختلاف بذارن. ولی اون چیزی که ما در رفتار آقای خامنه‌ای میبینیم این گونه متصور هست که بولتن‌هایی که از وزارت خارجه در دستگاه دیپلماسی توزیع میشه و به نهادهای مشخصی ارسال میشه، چه نهاد رهبری باشه به ویژه یا سپاه در اون دخالت داره، بیشترین تاثیرپذیری از صحبت‌هایی که میشه گفت مرجع تصمیم گیری باشه در صحبت‌های خامنه‌ای به نظر میاد که از مراجع نظامی و امنیتیه و ما این رو در صحبت‌های آخر آقای خامنه‌ای هم دیدیم. پس بنابراین اون چیزی که آقای ترامپ دیشب بهش اشاره کرد تاکید مجدد بر این بود که فضاهای دیپلماتیک رو میشه با تداوم و مذاکرات پر کرد و به گمان من فردا نشستی که قرار برگزار بشه مجددا ایالات متحده آمریکا روی همون مواضع اصلیش که بحث غنیسازی صفر بعد از اون که آقای ویتکاف یه مصاحبه‌ای با آکسیوس داشته که ما سراغ موضوعات دیگه‌ای مثل نیابتی‌ها و موشکی خواهیم رفت، احتمالاً دست جمهوری اسلامی رو خوندن و باید ببینیم ابتکار عملی که آقای عراقچی میخواد در اونجا ارائه بده کاملاً متفاوت‌تر از هر آن چیزی باشه که قبلاً اینها رو ارائه دادن و مذاکرات به بنبست رسیده. آقای روشندل لطفاً با ما بمونید. میخوام بخشی از همین صحبت‌های دیشب آقای ترامپ درباره جمهوری اسلامی رو پخش کنم که
درش میگه حکومت ایران به دنبال ساخت موشک‌هایی که بتونه حتی آمریکا رو هدف قرار بده. و اینا آدمای خیلی بدی هستن، آدمای شریری هستن، میخوان موشک‌هایی دارن توسعه میدن میسازن که اروپا رو میتونه تهدید کنه، میخوان موشک‌هایی رو بسازن که به زودی به ایالات متحده آمریکا خواهد رسید. بعد از چکش نیمه شب بهشون هشدار دادیم که تلاش دیگری نکنن برای تجدید برنامه تسلیحاتشون، مخصوصا سلاح‌های هسته‌ای. اگر ادامه بدن ما همه رو محو کردیم و اونها میخواستن دوباره شروع کنن و در این لحظه دوباره دارن پیگیری میکنن همین جاه طلبی‌های هسته‌ایشون. ما میخوایم باشون مذاکره کنیم، میخوایم به توافق برسیم، ولی این رو باید بدونن هرگز نمیتونن سلاح هسته‌ای داشته باشن. آقای روشندل، حالا در مورد اون سلاح هسته‌ای، خب بارها جمهوری اسلامی گفته که اصلا به دنبال سلاح هسته‌ای نیستن، به نظر میرسه که حتی حاضرن نرمش‌هایی هم در اون زمینه نشان بدن، ولی در مورد موشکی به نظر نمیرسه واقعا امکانش وجود داشته باشه. آیا واقعا ممکنه این همه فشار سیاسی و نظامی باعث بشه ایران حتی سر برنامه موشکیش و فراتر از اون گروه‌های نیابتیش هم مذاکره‌ای بکنه؟ ببینید، به صورت واقع بینانه اگر رفتار جمهوری اسلامی رو در تصمیم سازی رو نگاه بکنیم، مسیر در حال حاضر متمرکز بر بحث‌های هسته‌ای هست، با اون ابعاد فنی، حقوقیش و سایر ابعاد نظامیش که در دوره آقای اوباما منجر به این شد که اون ابعاد امنیتی و نظامیش کنار گذاشته بشه و پرونده از شورای عالی امنیت ملی بیاد وزارت خارجه و آقای روحانی تونست با دست پر بتونه در جمع وزرای خارجه گفتگو بکنه. ولی اینو در نظر بگیرید که بعد از بحث هسته‌ای، چون نوبت به مسائل پرونده نیابتی و طبیعتاً موشکی خواهد رسید که جمهوری اسلامی پتانسیل‌های بسیار زیادی رو طی سال‌های اخیر هم از حیث نوع سوختی که از اون استفاده میشه و همچنین وضعیتی که به برد موشک‌ها مربوط میشه و تنوع بودن اونها رفته ما به یک بحث‌های بسیار پرچالش خواهیم رسید. زمانی که آقای عراقچی میگه ما در بحث هسته‌ای غنیسازی صفر رو نمیپذیریم و تکلیف اون غنیسازی اورانیوم 60% غنی شده معلوم نیست، طبیعتاً آقای عراقچی میدونه که صحبت‌های آقای ویتکاف و مطالباتی که آقای ترامپ دنبالش هست تمرکز روی اون مباحث موشکی هست که با توجه به تشدید تنشی که بین جمهوری اسلامی و اسرائیل اتفاق افتاد، جمهوری اسلامی خود رو در یک موقعیتی قرار داده که ورود به بحث موشکی یعنی خلع سلاح کامل. ببینید، یک نکته‌ای رو من باید اینجا بهش اشاره بکنم و اون اینه که متاسفانه در داخل مراجع تصمیم سازی در جمهوری اسلامی دو تا وجه وجود داره برای تصمیم گیری. یک وجهش اینه که تندروها و رادیکال‌ها هستن و فکر میکنن که جنگ در واقع اگه اتفاق هم بیفته ماهیت جمهوری اسلامی تغییری نمیکنه و جنگ یک روشی هست برای ورود به یک فضای جدیدتری که جمهوری اسلامی در اون دست بالاتر رو داشته باشه. ولی این به نظر من اشتباهه و آقای خامنه‌ای هم در صحبتاش متأسفانه توی همین تله افتاده و این باید ظرفیت دیپلماسی رو به نظر من در داخل جمهوری اسلامی، چون من میشناسم دیپلمات‌های بسیار ورزیده در وزارت خارجه هستن که خلاق و دارای ابتکار عملهایی هستن که میتونن این بنبست رو در واقع به نوعی حلش بکنن. ولی خب خواسته هایی که آقای خامنه‌ای داره و اون روز هم همزمان در مذاکرات دور دوم صحبت هایی کرد که تمرکز رو روی خودش گذاشت که ما قبول نمی کنیم این شرایط رو، ما باید شاهد وضعیت پرتنشی در جلسات بعدی باشیم، به شرط اینکه جلسه مذاکره فردا نتیجه بخش باشه در بحث هسته‌ای، ولی در بحث‌های بعدی میدونم بسیار پرچالش خواهد بود. ممنونم از شما. ابراهیم روشندل، دیپلمات سابق و کارشناس امنیت ملی و مسائل استراتژیک از واشنگتن با ما.
اعتراضات دانشجویی در ایران برای پنجمین روز متوالی ادامه داشته. ساعتی پیش دانشجویان در چند دانشگاه از جمله علم و فرهنگ، بهشتی، هنر تهران، هنر و معماری پارس، خوارزمی کرج و دانشگاه فردوسی مشهد تجمع کردند. در واکنش غلام حسین محسنی عیشه‌ای، رئیس قوه قضاییه، هشدار داده اگر مسئولان دانشگاه‌ها وضعیت رو کنترل نکنند، دستگاه قضایی وارد عمل میشه و در این صورت هزینه‌ها به گفته او برای دانشجویان بالاتر میره. همزمان گزارش‌هایی از بازداشت چند تن از دانشجویان و امنیتی شدن فضای دانشگاه از جمله دانشگاه شیراز منتشر شده. بخشی از تصاویر این تجمعات رو با هم ببینیم. حسین قاضیان، جامعه شناس از واشنگتن، به ما پیوسته. آقای قاضیان، دیگه در این مقطع الان مشخصه که این اعتراضات محدود به یک دانشگاه و دو دانشگاه نیست، به نظر سراسر کشور رو گرفته و برای حکومت هم داره تبدیل به یک موضوع بغرنج امنیتی میشه. بله همینطوره. میبینیم که الان صحبت از این است که احتمالاً دانشگاه رو تعطیل کنن به دلیل همین مشکلی که پیش آمده برای حکومت و خب بعد هم میخوره به نوروز و تعطیلات و تقلقی فروردین. شاید از پس این ماجرا بر بیان. میدونیم که احتمالاً در روزهای آینده، ماههای آینده، نمیدونیم چه موقعی ممکنه حوادث دیگری هم تو این کشور اتفاق بیفته که کلاً موضوع رو عوض کنه و خب این سیاست دائمی حکومت بوده که از این ستون به اون ستون فرجی جستجو بکنه تا شاید از یه بحران در بره. الان هم با این وضعیت روبرو شد. حالا هر وقت در مورد مضمون سیاسی این اتفاقات قرار بود صحبت کنیم، اونجا هم نکاتی به نظرم میرسه. حتما. اتفاقا در همین مورد میخواستم ازتون بپرسم، از زاویه سیاسی چطور میبینید اعتراضات رو؟ به خصوص حالا شعارها متفاوت است در دانشگاه مختلف، ولی خب بالاخره تعداد قابل توجهی از اونها شعارهایی در حمایت از شاهزاده رضا پهلوی در محیط آکادمیک ایرانی. چقدر برای شما این جلب توجه میکنه؟ اتفاقا من به نظرم نکته قابل توجه همین جنبه ماجراست، چون شما برای روزنامه‌نگار هستید، میدونید از اولین درسایی که در روزنامه‌نگاری میدن اینه که اگر سگی پای شخصی رو گاز بگیره این خبر نیست، ولی اگر شخصی پای سگی رو گاز بگیره این خبره، یعنی اتفاق غیر منتظره رخ داده. در جامعه دانشگاهی ما و در میان دانشجویان هم یه اتفاق غیر منتظره رخ داده، اینه که خبره و ما باید دربارش فکر کنیم و بتونیم توضیح بدیم. تا پیش از این ما گرایش پهلوی خواهی، پادشاهی خواهی رو در دانشگاه‌ها غایب می‌دیدیم، عمدتاً به شکل آشکارا. ممکنه کسانی بودند از دانشجویان و دیگر دانشگاهیان که گرایش‌های به این سمت داشتن، اما ظهور و بروز بیرونی به این شکل این روزها ظاهر شده نداره. پس یک پرسش روبروی هر کسی قرار میگیره که چه اتفاقی افتاده که ما با چنین وضعیتی روبرو هستیم. وقتی این پرسش مطرح میشه به معنی این نیست که سایر گرایش‌ها در دانشگاه نیستن، تنها این گرایش یا این گرایش غالبه و اکثریت اونا موضوعات دیگری هستن که در جای دیگری باید مورد بحث قرار بگیرن. ولی سوال اصلی اینه که چطور شد که چنین گرایشی
به میدون اومد و اگر شروع بکنیم به پاسخ دادن به این پرسش، اون وقت لایه‌های دیگری از تحولاتی که توی جامعه ما در طی این دهه‌های اخیر رخ داده هم آشکار میشه، از جمله بی‌اعتباری تقریبا همه نیروهای سیاسی مرسومی که در خارج و داخل در کادرهای مرسوم کار میکردن و دیگه این نیرو توی اون کادر خودش رو معنی نمیکنه و چون کادرهای گذشته هم بی‌معنی شده کارشون و اعتبارشون از دست رفته، دیگرانی هم که حتی مخالف این شعارن جای و پناهگاه سیاسی مشخصی پیدا نمیکنن، بنابراین در کنار هم و پیوسته نیستن و متفرق هستن. در نتیجه در قبال این گرایش نسبتاً به هم پیوسته اون وقت ممکنه ضعیف‌تر هم به نظر برسن. این اگر اسمشو بتونیم گردش به راست بخش قابل توجهی از جامعه ایران ترجمهش بکنیم، به نظرتون در فردای سرنگونی جمهوری اسلامی چه عواقبی به همراه میتونه داشته باشه؟ من مطمئن نیستم واقعا تمام کسانی که ذیل این شعار و این ایده دارن جلو میرن لزوما با همه ابعاد این ایده از جمله راستگراییش موافق باشن یا اصلا متوجه این جنبش باشن، ولی در یه چیز تردید نیست. ببینید وضعیت عینی جامعه ما وضعیتی بوده که همه رو دچار مشکلات مربوط به بقا کرده، مربوط به نابسامانی و نامشخص بودن اوضاع کرده. این وضعیت یه حالت روانی خاصی ایجاد میکنه، یعنی تزلزل آینده، بی‌ثباتی. در نتیجه جامعه در جستجوی ثبات برمیاد، دلش میخواد معلوم باشه که الان چیه و آینده چه خواهد بود. از لحاظ تاریخی و با توجه به مجموعه تبلیغاتی که در این سالها شده، این ثبات رو در دوران پهلوی میبینه و چون فکر میکنه که شاهزاده رضا پهلوی هم مربوط است به اون دوران، بنابراین در این شخص ثبات میبینه، ثبات و اعتباری رو میبینه که در دوران پهلوی در گذشته وجود داشته. بنابراین خودش رو با این احساس تزلزل روانی که حس میکنه برای آینده و تزلزلی که در زندگیش هست و اون ثباتی که در جستجوش هست اینجا پیوند میخوره و ممکنه دنبال این ایده بره. خب این ایده ممکن تمایلات راستگرایانه داشته باشه که داره و به علاوه میدونیم که در جهان هم این تمایلات راستگرایانه زیادتر شده، حملات به چپ افزایش پیدا کرده، چپ اعتبار سابقش رو تا حد زیادی در مراتق مختلف از دست داده. در نتیجه همه اینا وقتی به هم وصل میشن، چه وضعیت عینی چه وضعیت ذهنی، این گرایش خواسته یا ناخواسته، آگاهانه یا ناآگاهانه به سمت راست رو هم میتونه توضیح بده. هر جامعه متکثری طبیعتاً از جمله ایران بالاخره بخشی چپ داره، بخشی راست داره و بسیاری طیف‌های دیگر در این میان. اگر این انزوا اینقدر معنادار ادامه پیدا بکنه، به نظر شما آیا عواقب منفی هم میتونه داشته باشه؟ بله دیگه، بخشی از عواقب منفی این است که ما امکانات گفتگومون رو از دست میدیم در جامعه. این میزان از تخاصم شدیدی که حتی بین کسانی که دشمن مشترک دارن در گرفته و وجود داره، بخشش ناشی از همون انزواست. چون وقتی شما به یه جامعه وسیع‌تری پیوند میخورید، جامعه‌تون عملاً باز میشه و باز شدن بخشش رو در قبول مخالفت، در قبول تفاوت، در قبول تمایز نشون میده. در حالی که جامعه ما امروزه با تمایزها و تفاوت‌ها میجنگه، میخواد اون چیزی رو که باش متفاوته از بین ببره، اون رو کنار بذاره، حذف کنه و حتی به قیمت اینکه دشمن مشترکش رو نادیده بگیره. شما امروزه میبینید مثلا جنجال و دعوا و تزاحم و تضادی که بین پادشاهی خواهان و پادشاهی نخواهان هست، به ویژه در خارج کشور، بخشش ناشی از این وضعیته. ناشی از این وضعیت انگار گرچه ما حتی در جهان بیرون از ایران داریم زندگی میکنیم، ولی انگار فقط در اینجا به سر میبریم و ایران رو هنوز با خودمون با همه اون انزوای بین‌المللیش داریم رو دوشمون حمل میکنیم و هنوز توی دعوای محدود و حقیری هستیم که توی ایران با هم دیگه داشتیم و هنوز ادامه تاریخیش وجود داره. در نتیجه این وضعیت بله به نظر من این انزوا تاثیر میذاره در اینکه مجالهای گفتگو رو هم در جامعه ایران که تنگ بوده تنگ‌تر میکنه. ممنونم از شما. حسین قاضیان، جامعه شناس از واشنگتن با ما. ساعتی پیش شاهزاده رضا پهلوی با انتشار پیامی در شبکه اکس بر غیر قابل مذاکره بودن اصل یک پارچگی کشور تاکید کرده. او تاکید کرده ادعای گروه‌های به گفته او تجزیه طلب که در کارنامه بعضی از اونها سابقه همکاری با خمینی و صدام دیده میشه، ادعای موهوم و سخیف درباره تمامیت ارضی ایران مطرح کردند. در پیام شاهزاده رضا پهلوی آمده هر فرد یا گروهی که از این خط قرمز ملت به گفته او عبور کنه با پاسخ قاطع مردم روبرو میشه.
محسن بنایی، پژوهشگر تاریخ ایران و اسلام از کلن آلمان به ما پیوسته. آقای بنایی، چه ضرورتی به نظر شما داشته چنین بیانیه‌ای در چنین زمانی؟ چرا نگفته مخالفت من با این موضوع هست یا خط قرمز من این هست؟ چرا هر کسی که چنین خواسته هایی رو هم مطرح میکنه میگه با پاسخ ملت روبرو میشن؟ درود بر شما و درود به بینندگان گرامی. ببینید، چه کسانی خوششون بیاد چه خوششون نیاد، چه من و شما موافق باشیم و مخالف باشیم، در تنها نامی رو که به عنوان رهبر دوران گذار یا حداقل کسی که نمایندگی میکنه مردم ایران رو در خیابان‌های ایران صدا زدن، نام شاهزاده رضا پهلوی. از اون گذشته ما در تمام این جنبش هایی که تا به حال بوده، چه در گذشتهش، چه حتی از سال 88 که شعارهای میهن پرستانه داده میشد در دفاع از یکپارچگی ایران و در مخالفت با سیاست های ضد ملی این مافیای اشغالگر اسلامی، چه در 96 چه در 98 چه در 1401 و چه در این انقلاب، همیشه نام ایران به عنوان یک ملت یک پارچه در میان بوده. مردم فریاد نمی‌زدن ملت‌های ایران، مردم فریاد نمی‌زدن بخش‌های مختلف ایران، میگفتن از کردستان تا تهران جانم فدای ایران، از زاهدان تا تهران جانم فدای ایران و غیره. بنابراین وقتی که ما باورمند به یک پدیده‌ای به نام ملت ایران هستیم، یک پدیده خارج از ذهن، یک پدیده‌ای که وجود داره و هزاران سالی که وجود داره، بنابراین وقتی کسی بیاد در این مسئله شک بکنه، اون وقت طبیعیه که مردمی که در خیابون‌ها شعار دادن، شعارهای مردم هم نمیشه تفسیر کرد، مردمی که برای ملت ایران شعار دادن، برای کشور یکپارچه ایران شعار دادن، طبیعتاً اونها هم واکنش نشون خواهند داد. این یک به نظر من ولی شک کردن، آقا بنایی، کلا شک کردن چه ایرادی داره؟ چه در مورد وجود خدا و پیغمبر باشه، چه در مورد یک جغرافیای سیاسی باشه؟ مگه به سمت دموکراسی بنا نیست حرکت بکنیم؟ در بسیاری از دموکراسی‌های لیبرال جهان بالاخره مکانیزم‌هایی وجود داره برای جدایی طلبی. ممکنه من و شما ازش خوشمون نیاد، ولی مکانیزمی وجود داره. اگر کسی در کاتالونیا اسپانیا یا اسکاتلند بریتانیا یا در کبک کانادا بخواد جدایی طلبی رو طلب بکنه، بالاخره مکانیزمش هم وجود داره. بله، مکانیزمش وجود داره. اتفاقا مثال خیلی خوبی رو زدین. آیا با وجود رفراندوم بسیار پر شرکت کننده‌ای که در ایالت کاتالونیا انجام شد، الان اونجا یک کشور مستقله؟ نه. قانون اساسی اسپانیا که نماد اراده ملت یک پارچه اسپانیاست این اجازه رو نمیده. شما فراموش نکنید اساساً جنگ داخلی امریکا به عنوان یکی از بزرگترین دموکراسی‌های جهان سر چی شروع شد؟ سر این شروع شد که یک عده اومدن گفتن ما دیگه USA نیستیم، ما CSA هستیم، Confederation States of America به جای United States of America. این جنگ برای چی شروع شد؟ آیا الان حتی در کردستان عراق، در اقلیم کردستان عراق که یک رفراندومی برگزار شد، آیا جامعه ملل این رو به رسمیت شناخت؟ بنابراین شما میتونید خیلی چیزها رو بخواید. شما میتونید همونطور که گفتم در آمریکا هم اون کسایی که جدا می‌خواستن بشن خواهان ادامه بردهداری بودن، طرفدار بردهداری بودن، ولی قانون اساسی یعنی نماد اراده ملت یک پارچه آمریکا این اجازه رو بهشون نمیداد. بنابراین الان بحث بردهداری یا مبارزه مسلحانه نیست. آیا در یک ایران دموکراتیک به نظر شما اگر گروهی از ایرانیان بخوان، چه جدایی طلبی بخوان، چه فدرالیسم بخوان، حالا در مورد مرز این هم میتونیم صحبت بکنیم، چه تمرکز زدایی بخوان، آیا باید مکانیزمی برای اونها وجود داشته باشه؟ حق بیانشو دارن، میتونن برای دستیابی اون از یک طریق سیاسی تلاش بکنن، یا حکومت مرکزی باید اونها رو سرکوب کنه؟ نه، حکومت مرکزی مگه الان کاتالونیا رو سرکوب کرد؟ مثال خیلی راحت براتون زدم. اتفاقا من میگم در قلب خاورمیانه پر جنگ و خون ما در آینده دقیقاً رفتاری خواهیم کرد که اروپای متمدن با چنین گرایش‌هایی میکنه. حق آزادی بیان وجود داره، ولی صراحت باید وجود داشته باشه و که افراد از دروغ گفتن باید دست بردارن. ببینید، یک سری مشکلاتی هستش که ما متاسفانه خیلی بهش دقت نمی‌کنیم. من هر بار که میگم قاضی محمد، البته من قاضی محمد و حزب دموکرات کردستان رو که در اون موقع تشکیل شد یک نیروی نیابتی استالین میدونستم، یعنی یه چیزی مثل حسن نصرالله برای جمهوری اسلامی. ولی همون موقع که میگیم اینها تجزیه طلب یا جدایی طلب بودن، میگن نه، اینها فقط خواهان حقوق برابر بودن. شما وقتی در دل یک کشور پادشاهی میاد یک جمهوری تأسیس میکنید، یعنی اون قسمت کشور رو عملا جدا کردید. شما دو تا شکل یعنی دو تا استیت فرم دارید.
و این نمیتونه یک کشور متحد باشه. همین الان در این بیانیه‌ای که این 5 گروه اومدن گفتن وقتی که میایید از ملت‌ها صحبت می‌کنید، حق تعیین سرنوشت ملت‌ها صحبت می‌کنید، که باز هم برای بینندگان عزیز بگم عین این جمله رو شما میتونید در بند یکم برنامه 25 ماده‌ای نازی‌ها در سال 1920 ببینید که دقیقاً از ترم حق تعیین سرنوشت خلق آلمان استفاده می‌کرد آدولف هیتلر. بنابراین شما نمیتونید خودتون رو پشت یک سری عبارت‌ها مخفی بکنید ولی بگید ما مشکلمون فقط مسئله دموکراسی و برابری کاره. در هر زمینه‌ای آزادی بیان وجود داره، حتی آزادی فعالیت سیاسی وجود داره، ولی شما اجازه ندارید با مسلح به شمول جدایی طلبی، به باور شما به شمول جدایی، یعنی شما به باور شما به شمول جدایی طلبی، یعنی چون نمونه اروپایی آوردید به همون اتفاقی که مثلا در بریتانیا در 2014 برای اسکاتلند افتاد، به گمان شما در یک ایران آزاد هم میتونه بیفته. بریتانیا نه بریتانیا موقعیتش کاملا فرق میکنه. اون اسمش هست یونایتد کینگدام. من توصیه میکنم بینندگان عزیز برای اینکه این یک مغلطه‌ای که خیلی تکرار میشه مورد اسکاتلند یک کشور مستقل بود، پادشاه مستقل خودش رو داشت. به بینندگان گرامی توصیه میکنم اکت آف یونیون مال 1703 رو بخونن که چطور دو تا پادشاهی مجزا و مستقل اومدن تبدیل شدن به یک کشور. پرچمی هم که شما الان بهش میگین یونیون جک، بهش نمیگین فلگ، نمیگین، بهش میگین یونیون جک، برای اینکه از پرچم‌های کشورهای مستقل اسکاتلند، ویلز، ایرلند و انگلستان تشکیل شده. این رو اصلا نمیشه مقایسه کرد با یک کشوری که چنین سابقه‌ای رو نداره. توصیه میکنم اکت آف یونیون مال 1703 رو لطفاً بینندگان عزیز بخونن. برمیگردیم، شما میتونید در مورد هر زمینه آزادی داشته باشید ولی شما حق ندارید یک عده آدم مسلح و دور خودتون جمع بکنید و صرف اینکه خودتون فکر میکنید حق دارید با دیگران بجنگید، حتی برید با دشمنان مردم ایران، چیزی که در 2019 اتفاق افتاد. شورای همکاری احزاب کرد رفت با سپاه پاسداران و نمایندگان جمهوری اسلامی در اسلو ملاقات کرد و قبل از اون خود قاسملو اساساً بر سر این مذاکرات کشته شد. اینها مسلمه هیچ کشوری، هیچ ملتی اینها رو نمیپذیره که افرادی برای به بهانه آزادی و دموکراسی برن با دشمنانش بشینن بر سر یک میز. آقای بنایی، دست کم در این اعتراضات فعلی ما خیلی صداهای جدایی طلبانه پررنگی نمیشنویم. من مطمئنم بالاخره ممکنه بخشی از ایرانیان چنین ایده هایی داشته باشن، ولی به هر حال هسته اصلی اعتراضات الان این نیست. به نظر میرسه مبارزه با جمهوری اسلامی و همونطور که خودتون هم در ابتدا گفتید بخش زیادیش هم به دنبال رهبری شاهزاده رضا پهلوی هستن. یکی از کسانی که اتفاقا یک زمانی هم ائتلافی با شاهزاده رضا پهلوی داشت، آقای عبدالله معتدی، دقایق پیش بیانیه منتشر کرده. او دبیرکل حزب کموله کردستان ایران هست، همون ایران هم اتفاقا در پسوند حزبشون هست. اون میگه که امروز آقای پهلوی اطلاعیه منتشر کرده و بار دیگه کردها رو تحت عنوان تجزیه طلب تهدید به سرکوب توسط ارتشی که هنوز تشکیل نشده کرده و حالا سرکوب کردها رو وظیفه ملی و میهنی چنان ارتشی قلمداد کرده. بیانیه طولانی هست، آخرش هم کمی تند میشه. آیا در چنین فضایی که ایرانیان بالاخره یک پارچگی نسبی پیدا کردن برای مبارزه با جمهوری اسلامی، اظهارات این چنینی به نظرتون باعث اختلاف و شکاف بیشتر بی‌دلیل نمیشه؟ نه، به نظر من اتفاقا ما هر وقت که می‌خوایم راجع به مسائلی رو بگیم بذاریم کنار، الان وقتش نیست، همین دوستان میگن نه وقتش دقیقاً همین الانه. خب یک بار به نصیحت خودشون عمل بکنن. ببینید آقای معتدی رفتن در اون اتحاد شرکت کردن، شاهزاده رضا پهلوی سندی رو امضا کردن که ما به عنوان جبهه 7 آبان اولین گروهی بودیم که بر علیهش اطلاعیه دادیم. در اون سند حتی ایشون مسئله پادشاهی رو منتفی اعلام کرده بودن، ولی آقای معتدی و جریان مطلوب ایشون به این رضایت نمیدادن. ایشون از آمدن واژه تمامیت ارضی در واقع جلوگیری کردن. خود آقای معتدی در همین جا که دارن میگن کردها، یعنی ما تفکری از این تمامیت خواهانه تر نمیتونیم داشته باشیم که یک نفر حمله به خودش رو نسبت بده به چند میلیون، من نمیدونم بیشتر از 10 میلیون کرد در ایران هست، که آقای معتدی میگه هر کس با من مخالفه یعنی به کردها حمله کرده، میخواد به کردها برای کردها لشکرکشی بکنه. این یعنی همون چیزی که ما در ادبیات سیاسی بهش میگیم فاشیست، وقتی که یک رهبر خودش رو برابر میدونه با کلیت یک ملت. ما نمیتونیم از این مسئله به این شکل رد بشیم وقتی که جریاناتی اومدن و عملاً دارن تنور جدایی خواهی رو بیرون داغ میکنن با واژه‌هایی مثل ملت کرد، ملت‌های ایران، حق تعیین سرنوشت. همونطور که گفتم چیزی به این مفهوم فقط من در ادبیات نازی‌های آلمان میشناسم، بند 1 ماده برنامه 25 ماده‌ای. در کل باید این رو گفت، نمیشه کسانی بیان
و مسائل رو مطرح بکنن که اتفاقا در این شرایط بسیار بسیار ضربه میزنه، به جای اتحاد بیان انگشت بذارن روی یک بخش از انگشت بذارن فقط روی یک سری مسائل. محسن بنایی، پژوهشگر تاریخ ایران و اسلام از کل ممنونم از شما و ممنونم از شما که بیننده ما بودید.